اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. خب محمد آقای بهرامی عزیز، قاری درجه 1، قبل از اینکه هر حرفی بزنیم و گفتگو کنیم محمد آقا برامون بخونن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خير الأسماء. يا رب يا رحمن يا رب. إنا كل شيء خلقناه بقدر. يا سلام، سلم. بارك الله فيك. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله يا رب، يا الله يا الله. ايوه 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 يا سلام، سلم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. أيوة. الله الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الله الله. نعم. الله الله الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق. الله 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 الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. يا رحمن. الله الله الله. يا رحمن يا رحمن. يا سلام، سلم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله الله ما شاء الله. يا عيني يا عيني يا عيني. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله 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 أحسن. الله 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 الله. أحسن. ما شاء الله فتح الله عليك. ما شاء الله ما شاء الله. يا محمد. الله الله. چه کردی محمد آقا، چه کردی؟ خستگیمون در آقا این کیه، از کجا آمده؟ ما یه همچین مهمونایی داریم دیگه. الله اینجوریه. اکبر. یه سلام علیک بکن محمد جان. بسم الله الرحمن الرحیم.
سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. الله. احسنت. حامد چطوری؟ قربون چرا حامد؟ خیلی وقت ندیدمش. فدات شم عزیزم. حاج احمد آقای سلامت عزیز باشی. قربونت برم شروع محمد. شد. دوست داشتنی من. شروع شد. سلامت و باش بقیه محمد. اساتید گل. نه، بله، چرا؟ آفرین. یا همه رو بگی یا هیچ کدومو. محمد جان محمد عزیزم سلام به روی ماه. سلام عرض مخلصم. بزرگترین نعمتی که خدا به شما داده بعد از تلاوت اینه که حسنین رو نمیبینی. ماشاءالله درست میگه آقا محمد؟ بله بله. من نمیدونم بله. چی؟ گفت آره گفت آره. من اصلا نفهمیدم چی شد. چی شد؟ خیلی به حامد اعتماد نکن. آره. آره همون یه سلام به حسن میکنی همه چی درست میشه. محمد جان با بریل میخونی؟ بله دستگاه بریل جلو دستمه. الان من دیدم که تو داری یه چیزی رو در واقع مثلا لپتاپ و تبلت و ایناست ها. این حالا خیلی راجبش نمیشه توضیح داد چون فکر کنم قضیه تبلیغاتی میشه دیگه. یه وسیله‌ایه که یه وسیله است به نام برجسته نگار که ما این تولید خود کشورمون هم هست. این تولید خود کشورمون هست. من بالای 20,000 شعر تو این دارم. کل قرآن رو تو این دارم. نهج البلاغه، صحیفه سجادیه، تفاسیر نمونه و همه اون به حال وسایلی که در به قول معروف جان حاجه های قاسمیان هم ما فکر کردم گونی آوردن من بکنن تو برم. میگم که تا همین کار میکنیم. خب حالا محمد جان تیکه ننداز. هی میگه بره. آمدم شاه الله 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 الله. ادامه بده به محمد. به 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 به. ای حرمت ملجأ درماندگان دور ملان از در و راه هم بده. ببینید این محدودیت آقا محمد بالاخره واضحه ولی قدر الرجل علی قدر همته. آفرین. اندازه هر کسی به اندازه همتشه. خدا وکیلی اگه ما این محدودیت رو داشتیم شاید کار آقا محمد که هم قاریه هم حافظه هم مداحه. امام باقر علیه السلام میفرماید انی لابغض للرجل ان یکون کسلان عن امر دنیا. من خیلی متنفرم کسی که خیلی تو امر دنیاش تنبله، تو امر دنیاش. و اگر کسی اینجوری باشه فهو عن امر آخرته اکسل. یعنی اگر کسل باشه تو امر دنیاش و تنبلی بکنه تو امر دنیاش حتما در امر آخرتش کسلتر و تنبلتره. کسی که تو دنیا خوب و جدی کار میکنه به لحاظ آخرتی هم جدی کار میکنه. اگر کسی مثل آقا محمد واقعا کار بکنه زحمت بکشه تو امر آخرتی هم میتونه زحمت بکشه و دم شما گرم. خیلی ممنونم. یه تشویق بکنید آقا ما محمد. مخلصم آقا. حالا باید یه روبوسی با هم بکنیم نمیشه؟ ما مخلصیم. محمد جان جان محمد جان. شما گرت با قرآن کی بود؟ اصلا کی به تلاوت از کی به تلاوت علاقه‌مند شدی؟ ببینید من یادم اون موقع خب من متولد 67م. من سال 72 به همت حاج احمد آقای ابوالقاسمی و بقیه که من اسامیشون خیلی نمیدونم تو تلویزیون و تو رادیو یک تلاوت هایی پخش میشد مثلا از استاد شهاد. یعنی 5-6 سالت بود اون موقع؟ 5-6 سالم بود. من یه تیکه‌ای که خیلی خوشم میومد ای بود میگفت هدی للمتقین الذین یؤمنون
بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. من اینو خیلی دوست داشتم. کی بوده این؟ این استاد شهات محمد انور رحمت الله علیه. اینها رو من گوش میکردم، عاشق قرآن خوندن شدم، دوست داشتم بخونم. من ناگفته نمونه خیلی خوشم میومد که صدام توی جایی بپیشه. اون موقعی دستگاه اینا نبود. مثلا میرفتم توی کوچه، مثلا میگفتم وای میسادم ته کوچه میگفتم الله اکبر الله اکبر، بعد اونجا میگفت بر من خوشم. خب من عاشق این کارا بودم. آره. بعد از همون موقع عرضم به خدمت شما خیلی دوست داشتم که آهنگ بزنم. یعنی من که نمیدونم کیبورد یا ارگ یا اینا چیه، می اومدم یه کش میگرفتم اینجوری دستم، بعد با اینجوری دینگ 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 بعد میزدم، بعد این صداش میومد تو ذهنم، بعد میگفتم دینگ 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 دینگ. یعنی با کش میشه با اینجوری کش بزنی؟ من نوتو با کش تنظیم میکردم. بعد چون ما دیگه اینجا اومدیم که واقعیاتو بگیم. بذار من دستگاهمو خاموش کنم شارژ تموم نشه آقا، که آخرش میخوام مناجات بخونم براتون. ببینید من اون موقع وضع مالیمون خوب نبود، ما از الانش هم خوب نیست، اما خب نه گفتم برای گفتم خوب نیست، گفتم یارانمون قد نکنن. بعد عرضم به خدمت شما من گفتم آقا خیلی دوست داشتم مثلا یه کیبورد اینا داشته باشم اینو. خب کسی نمیشد، یعنی کسی نبود که برای اون تهیه کنه. یادم یه کیبورد پیدا می‌کنه کش شهوار هر کیو میدید. نه خیلی جالبه، یه کیبورد انقدی کوچولو دادن دست ما. آقا شروع کردیم انواع آهنگ‌ها، حجاز، بیات، فلان، ایور، اوور. خیلی میتونستم کار کنم، خیلی حال میکردم که میتونستم مثلا با این کیبورد کوچولویی که مال دست بچه‌ها بود مثلا من باش میزدم، خیلی لذت میبردم. من اینا رو دارم بیریا میگم که اگه کسی همین خوبه بگو اگه کسی از این دوستان عزیزی که نشستن که من نمیبینمشون کیان اصلا، و اونایی که دارن نشستن و اونایی که دارن میبینن، اگر محدودیت بهشون خورد آقا خیلی کم نیارن. آفرین. خب من به خدا اینو دارم جدی میگم، من تا الان تو هیچ جا هیچ گونه پارتی نداشتم، هر چی بوده خدا بوده، از خدا خواستم خدام بهم داده. خیلی هم زمین خوردم، خیلی زمین خوردم. مثلا یه چیزی بگم بخندید همه. یه بار داشتم مسجد میرفتم در کوهدشت. اگر ریا باشه به دلتون نمیشینه، اما اگر ریا نباشه به دلتون میشینه. داشتم مسجد میرفتم 4 صبح، تابستون بود، داشتم دعا میخونم اللهم کل ولیک الحجت ابن الحسن. حالا حسنه رو براتون میگم چرا اینو گفتم. ما داشتیم راه میرفتیم اینجوری، هیچ کی هم تو خیابون نبود، یه ساختمون 2 طبقه رو کنده بودن. من حسنه رو که گفتم تو ارتفاع داشتم میگفتم. افتادم پایین، یعنی از بالای اون الان هم ساختمونه هست. یه بخونه چجوری بود؟ دقیقا هم با همین همون چیزی که الان متوجه شدیم چی شد. بخون. داشتم راه میرفتم اللهم کل ولیک الحجت ابن الحسن. وتناقص الصوت شيئا فشيئا. خب ويتناقص الصوت. وتوكل على الحي الله وتوكل على الحي الله وتوكل على الحي وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
فقط به موقع بود. آفرین. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. ماشاءالله. بعد دیدم یکی از دوستامو گفت محمد کجا داری میری؟ گفتم میخوام برم مسجد اذان بگم. گفت چرا لباسات اینجوری دعوا کردی؟ گفتم توی 4 صبح مگه با اجنه بخوام دعوا کنم؟ کسی نیست. گفت چی شده؟ گفتم افتادم تو این ساختمون، خدا میدونه. با 2 تا دست زد تو سرش، گفت تو ای؟ گفتم گفت همین. گفت تا آخر افتادی؟ گفتم تو نصفه که نمیشه بالا. آخر افتادم دیگه. بعد این بنده خدا همونجا بغض کرده بود، میگفت تو چطور افتادی توی هیچی نشده؟ گفتم ما خدا خواسته هیچیم نشده، چی شده دیگه؟ بریم سریع برسم اذان. اتفاقا بدو کردیم با همین دوستم، پامم خیلی درد میکرد، اما بدو کردیم رسیدم اذانو گفتم. انقدر کیف داد. بعد الله اکبر گفتی دوباره اون برش هم تکرار کردی؟ نه او دیگه خودش اکو تکرار میکرد. آخه بلدی با اکو بخونی؟ یعنی خودم اکو بشم؟ آره خودت اکو بده. آره بخون. ای نام تو بهترین سرآغاز. بعد آخر باید کمش کنی، تشویقش کنی. خدا وکیلی. ماشاءالله به این صدا، ماشاءالله به این انرژی. اولین جایی که رسمی خوندی یادته؟ اولین جایی که رسمی خوندم یعنی دیگه قاری شدی و اولین تلاوتت، یا مثلا اولین توسلت، اولین روزه‌ای که بله. اینم باز اگه ریا باشه به دلتون نمیچسبه، ریا نباشه به دلتون میچسبه. ببینید قبول باید کنیم که کسی که یک بیماری یا یک مریضی یا یک عیبی یا یک نقصی، هر چی شما اسمشو میذارید، وقتی هست از یه سری کارها چجوری خدمتون بگم، محروم میشه. احسنت، محروم میشه. خب میخوام بگم من تو خیلی چیزا محروم بودم، حتی تو سینه زدن برای امام حسین من محروم بودم. چراشو الان بهتون میگم. ما تو کوهدشت که بودیم، همین 5-6 سال 7-8 سالم که بود، من خیلی با این جمله که الان میخوام بهتون بگم، خیلی تو تنهایی خودم وقتی یادش میفتم خیلی باهاش گریه میکنم. حالا دلیلش هم خدمتتون میگم. ببینید من 7-8 سالم که بود، تو اون هیئت من دوست داشتم که خب هیئات کوهدشت یعنی در واقع استان لرستان کلا هیئاتمون میرن بیرون با سنج و دهل و زنجیر و اینا، میریم سطح شهر میگردیم. من آرزوم بود که تو سطح شهر بگردم. این دوستایی که باهم بودن، مثلا بچه‌ای که مثلا باشون بازی میکردم اینا، بهشون میگفتم مثلا حتی شد من یه جایی مثلا پول بهم میدادن خانواده‌ام، خرج نمیکردم، میگفتم به بچه‌ها بدم این پولو که منو ببرن تو هیئت سینه بزنم. خب میگفتم که سینه بزنم. بعد بچه‌ها منو با خودشون نمیبردن. منو که با خودشون نمیبردن، من سر یک خیابونی که داشتیم وای میستادم، این هیئات که رد میشدن تا اون جایی که بلد بودم که جوب و اینا نبود باشون میرفتم سینه میزدم، دوباره برمیگشتم. یه شب خیلی اعصابم خورد شد. تو اون تنگاتنگ شب عاشورا و شب تاسوعا و اینا که بود، من اومدم پیش مادرم با گریه، گفتم مادر هیچ کی منو با خودش نمیبره مثلا تو این هیئات که من به قول معروف بخونم. حالا خدمتتون میگم چرا به هم ریختم، بهتون میگم. مادرم و من خیلی تو هیئات گریه کردیم. ناگفته نمون، من پدر و مادرم متارکه کردن. من تا الان با مادرم زندگی کردم، البته دست و پای پدرمو میبوسم، عاشق پدرم هستم، اما خب ما چون پدرمون ترکمون کرده با مادرمون زندگی کردیم. خیلی مرحبا به این صداقت. خیلی تشویق کنیم محمد. بگو محمد جان. خیلی گریه کردیم من و مادرم، خیلی گریه کردیم.
او هیئتی هم که من میرفتم هیئت شاید بزرگترین هیئت کوهدشت بود. یه شب وارد این حسینیه همین هیئت شدیم، بعد به اون بزرگشون، به اون میاندارشون گفتم آقا میشه منم بخونم؟ دیدم با یه حالت گفت برو ور. ما اومدیم خب. شب دوم رفتیم گفتیم آقا میشه من بخونم؟ دوباره قبول نکرد. شب سوم گفت آقا این پدر ما رو داره، این میکروفون رو بدید تا بخونه. میکروفون رو به من دادم، من یک نوحه خوندم. برای این به هم ریختم عزیزان دل، برای این به هم ریختم که تا نوحه خوندم و تا امام حسین اون اشکای مادرم رو دید منو خرید. من شدم مداح رسمی اون هیئتی که برای خوندن توش باید دعوا میکردن که بخونن تو اون هیئت چند هزار نفره. من شدم مداح رسمی اون هیئت. همون بچه‌هایی که بهشون پول میدادم میگفتم دست منو بگیرید ببرید تو هیئت، اینا میومدن به من میگفتن تو که میکروفون دستت همه دارن نگاه میکنن. ببین ما بچه بودیم، ریامیا سرمون نمیشد، بچه بودیم. مثلا پدرم هست، مادرم هست، دارن نگاه میکنن، تو دست منو بگیر که تو داری میکروفون دستت تو داری میخونی، پدر مادر منو نگاه کنن. من محدودیت داشتم، دست اون بچه‌ها رو نمیگرفتم. خدا میدونه دوست داشتم من دست اونا رو بگیرم، با اینکه اونا در حق من بدی کرده بودن. من دوست داشتم دست اونا رو بگیرم، اما نمیشد. اونجا محدود بود، هیئت جمعیت شلوغ بود، اصلا نمیذاشتن کسی نزدیک من بشه. بعد محمد بهرامی که تو کوچه سینه میزد، تو کوچه باریک و محدود سینه میزد، حالا فقط 20 نفر التماسش میکنن دستشو بگیرن که ببرن بخونه. میخوام بگم امام حسین اگه بخواد کسی رو بخره، نابینا باشه، فلج باشه، مشکل دار، هر چی باشه، میخره امام حسین. محمد یه دقیقه حاج احمد، اون نوحه‌ای که اونجا اولین بار خوندی یادته؟ منم همونو میخوام. بله منم همونو میخواستم. دوست دارم، چون تا الان برنامه مفرحی بوده، البته گریه بر امام حسین هم مفرحه، اما میخوام گریه ذوقه. بله اینو میخوندم. هرو هرو اکبرم، هرو هرو اصغرم، رولا و فدایلم هشکت شان اصغر، رولا و فدای قنداق یک پشکی ای اصغر، لای رولا لای کسم لای، سرت گرد و خاک، سرت گرد و خاک، رول الله بای فدای حلول کیت رول و یا خوینه کیم ارشایم یا خوینه از قرابم و رویم بیکز کشایم آی صلی الله علیک یا ابا عبدالله. ماشاءالله. حب الحسين، حب الحسين، حب الحسين وسيلة السعداء. حب
فهو الله یک ماشاءالله ماشاءالله ابن الكريم وجده خير الأنام حب الحسين حسین جان ای آبروی دو عالم حسین جان ای آبروی دو عالم نگین سلیمان به حلقه خاتم نگین سلیمان به حلقه خاتم یا نگار آشنا شب غمم سحر نما مرا به نوکری خود حسین تو مفتخر نما حسین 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 صلی الله علیه یا مولا صلی الله علیه و آله. آقا این برای خوندن اصلا ساخته شده، باور کن. خدا اگر نعمتی رو ازش گرفت ولی نعمتی داده که خیلی ها بهش حسرت میبرن. خدا خیر بده محمد. محمد جان عالی بود، عالی بود. ماشاءالله. خیلی خوب بود. خیلی محمد خب حسن جانم حبیبی سلام آقا محمد. سلام آقا. خوب هستی؟ شما خوبه؟ دستتو بده. آقا حبیبی. این کارو چرا کرد؟ این عطر رو کجا بو کردید؟ بو کردید تا حالا این عطر؟ بله کجا؟ حرم هست عباس. ها ای جان یا حبیب ای جان این عطر. ای جان ای جان ای جانم آخ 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 آقا همه میرن تو میمونی برام. الا مادر به قربون جمالت، به قربون دو ابروی هلالت، شنیدم کام عطشان جان سپردی، گل ام البنین شیرم حلالت. به قول اون شاعر امام حسین میفرمود عمریم سید و سرور خواندی، چه شد این بار برادر خواندی. فاطمه مادرت آمد ببرم، داداش حسین فاطمه مادرت آمد ببرم، ناله ای کرد و صدا زد پسرم. بود امیدم مرا یاری کنی، سالها بهرم علمداری کنی. ای دریغا شد امیدم ناامید، بی برادر گشتم و
قدم خمید چو میوه داد فراوان درخت، خدا رحمت کنه شاعرش، بشکند از بر. ثمر چو داد نهالم، چه غم اگر که شکست. دو دست من ثمرم بود، پیش پای تو افتاد. خجل ز هدیه ناقابلم، به پیش تو هست. کجا بردی دل ما رو محمد؟ مرحبا به نفست ماشاءالله ماشاءالله محمد. پشت سرت تصویر حرم مطهر آقا ابا عبدالله الحسین، ایوون طلاست. پشت سرت ایوون طلای سید الشهداست. ای جانم صلی الله علیک یا رب. السلام علیکم. اگر حسین بپذیرد مرا به نوکریش، خدا به هیچ عذابی مبتلا نکند. کجا روم؟ این وصف حال همه ماست و محمد. کجا روم؟ به که روی آورم که در دو جهان به جز حسین کسی درد من دوا نکنم. صلی الله علیک یا ابا عبدالله. محمد جان، همونجا دیگه دم افطاریم، مناجات و هر چی که به حالت میخوره خودت عرض ادب کن محضر ائمه معصومین و ابا عبدالله الحسین. صلی الله علیک یا مولانا یا صاحب الزمان. همه جا بروم به بهانه تو، که مگر برسم در خانه تو. همه جا دنبال تو می گردم، که تویی درمان همه دردم. یا ابا صالح مددی، یا ابا صالح مددی، یا ابا صالح مددی. ممنونم آقای محمد آقای بهرامی عزیز. انشالله که زیر سایه امام حسین باشین. سلامتیش یه صلوات بفرستین. تشویق بکنید محمد رو. خیلی ممنونم از شما، متشکرم. بفرمایید محمد آقای عزیز.